روز 9 مارت قرب روبل روسی با پایین‌ترین میزان 4 سال اخیر برابر شد. بانک‌های روسیه یک دلار را به تخمیناً 75 روبل و یک یورو را به تخمیناً 85 روبل می‌فروختند. این حادثه بعد از آن به وقوع پیوست که مذاکرات روسیه و سازمان کشورهای صادرکننده نفت اوپک در مورد کاهش استخراج نفت متوقف شد و عربستان سعودی اعلام کرد که نرخ نفت خام صادراتی را پایین میبرد. مقامات روسیه به کاهش قرب روبل واکنش نشان دادند. بانک مرکزی روسیه به مدت 30 روز خرید اسعار خارجی را متوقف نمود تا فشار بالای روبل کمتر شود. کارشناسان روس منتظر اقدام‌های بیشتری حکومت هستند. اگر وضع به تغییر ماند و نرخ یک بریل یا خود یک بشکه نفت از 40 دلار پایین ماند، بازار اوراق گرانبها در حال ناگوار خواهد بود. شاخص بیرژه مسکو تا 2500 پایین شده دلار به 75 روبل برابر خواهد بود. روز جمعه 6 مارت قرب یک دلار به تخمیناً 68.5 روبل و یک یورو به 77.5 روبل برابر بود. روز جمعه 9 مارت باشد نفت خام 3-1 نرخ خود را از دست داد. روسیه و عربستان سعودی از موافقت 3 ساله نظارت تأمین نفت خام به بازارهای جهانی خارج شده تاکید کردند که استخراج نفت را افزایش می‌دهند. کاهش نرخ نفت فشار بالای پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین را بیشتر می‌کند. هفته گذشته پوتین اعتراف کرد که کاهش نرخ نفت به درآمد خانواده‌های این کشور تأثیر منفی گذاشته است. در صحبت با خبرنگار ریترز، ساکنان مسکو تصدیق کردند که از وضع فعلی ناراحتند. واقعا نگران هستیم. ما با کارشریکان از اروپا و چین همکاری داریم. داد و گریفت با دلار عملی می شود. من تخمین می کنم که نرخ‌ها تا 15% افزایش می یابند. درست است که نرخ‌ها افزایش می‌یابند. واردات گران می‌شود. ما از خارج داروواری می‌خریم. نرخ حتما بالا می‌رود. امیدوار می‌شویم که وضع دیر دوام نمی‌کند و روبل مقامش را برقرار می‌کند و طبری حکومت وعده داده است از میزان معین بالاتر نخواهد شد. عادتاً به قربشوی روبل باعث نگرانی‌ها در مسئله سرعت گرفتن تورم می‌شود. سرمایه‌گذاران هم با نظرداشت قرب نااستوار پول ملی روسیه سرمایه‌شان را نه در صاحبکاری بلکه در بازار فورکس استفاده می‌برند.